سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یک کلم پلو رو ببینیم که هرچی از خوشمزگی و عطر و بوش بگم کم گفتم. یک کلم پلوی فوق‌العاده خوشمزه که کافیه فقط یک بار امتحانش کنیم. حتی کسانی که کلم پلو دوست ندارن هم عاشق عطر و طعم این غذا میشن. برای شروع من اول کلممو خوردش میکنم که از یک کلم برگ اندازه متوسط میخوام استفاده کنم. برای شستنش هم که اول چند تا لایه از برگای روش رو جدا کردم و این کلمو خوب شستم. اندازه کلم خورد شده به سلیقه خودتون بستگی داره، اما من توصیه میکنم که کلمتون رو خیلی هم رشته‌ای و نازک و بلند خوردش نکنید که موقع خوردن غذا اذیت نشین و ظاهر خوبی داشته باشه. ببینین به نظر من این اندازه خورد کردن برای کلم پلو عالیه. البته همونطور که گفتم سلیقه‌ای و میتونین ریز یا درشت‌تر از این هم خوردش کنید. حواستون باشه که قسمت سفتش رو خورد نکنید و یا برای راحتی کار از همون اول این قسمت رو این شکلی جداش کنین و بعد کلمتون رو خوردش کنید. خب من کلمم رو به اندازه دلخم خوردش کردم و الان تقریبا 1 کیلو کلم خورد شده دارم. نگران حجم زیادش هم نباشین چون کلم یه جوری مثل اسفناجه و بعد پخت آب میشه و حجمش کمتر میشه و به چشم نمیاد داخل غذا. خب حالا داخل یه ظرف که گنجایش کلم‌ها رو داشته باشه به مقدار دلخواهم روغن میریزم. من چون نمیخوام که رو برنجم بعدن روغن بدم از روغن بیشتری برای آماده کردن کلم و گوشتم استفاده میکنم. خب بعد اینکه روغن گرم شد کلم‌ها رو میزمشون داخل ظرفم و حدود 3-4 دقیقه تفتش میدم و خوب زیر و روش میکنم که کلم‌ها به روغن آغشته شن و داغ شن. و بعد در ظرف رو میذارم و اجازه میدم که با حرارت متوسط کلم‌ها نرم شن و یه مقدار حجمشون کمتر شه. فقط حواستون باشه که هر از گاهی همش بزنین و زیر و رو کنین که کلم‌های زیری نسوزن و رنگشون تیره و قهوه‌ای نشه. خب تا کلم یه مقدار نرم شه 2 تا پیاز بزرگ و نگینی ریز خورد میکنم. پیازو هرچی ریزتر خوردش کنیم بهتره. خب من پیازم رو خوردش کردم. حالا داخل یه مایتاب روغن میریزم که من ترجیح میدم از 2 تا قاشق بزرگ روغن استفاده کنم. بعد اینکه روغن داغ شد پیازه خورد شده رو میریزمشون داخل مایتابه و یکم تفت میدم که فقط پیازم یه مقدار نرم شن. ببینید من حواسم به کلمم هم هست و هر از گاهی خوب زیر و روش میکنم و اجازه میدم که با در بسته یه مقدار نرم شه. خب بعد اینکه یه مقدار پیازم حرارت دید گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه میکنم و سریع با پیاز مخلوطش میکنم و تفت میدم و گوشت رو از هم باز میکنم. و بعد اینکه گوشت چرخ کرده از هم باز شد یه مقدار با پیاز تفتش میدم تا به گوشت کشیدش رو به روغن بیفته. از حرارت کمم استفاده نکنین که زیادی آب نندازه. خب یه سر به کلمم بزنیم و ببینیم که در چه حاله. ببینید داره نرم میشه و حجمش کمتر شده. حالا برای اینکه کلممون خوش رنگ‌تر شه و بوی کلم کاملا گرفته شه و یه کلم خوش طعم و خوش عطری داشته باشیم بهش نصف قاشق چای خوری زردچوبه اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم. و یه مقدارم بهش زعفرون دم کرده اضافه میکنم که عطر و طعم کلم پلو رو از این رو به اون رو میکنه. خب من بعد اینکه زعفرون و زردچوبه رو به کلم اضافه کردم میذارم دوباره یه مقدار رو حرارت بمونه که خوش عطرتر شه و یکم نرمتر شه. خب الان گوشتم با پیاز خوب تفت خورده و آبش کشته شده و به روغن افتاده. حالا بهش 1.5 قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری یا 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری هم دارچین
و حالا گوشت رو با ادویه تفت میدم که بوی ادویه‌ام بلند شه. خب من گوشت رو با ادویه تفت دادم و الان عطر دارچین بلند شده و ترکیبش با گوشت چرخ کرده برای کلم پلو فوق‌العاده است. پیشنهاد میکنم که به هیچ عنوان دارچین رو حذفش نکنی. حالا به گوشتم 2 قاشق غذاخوری پر رب اضافه میکنم و خوب با گوشت تفتش میدم و ربم رو سرخ میکنم تا رنگ باز کنه و ربم خوش‌طعم‌تر شه. خب من ربمم با گوشت خوب تفتش دادم و مایه گوشتی فوق‌العاده خوش رنگ و خوش عطرم آماده است. الان کلمم هم حسابی نرم شده و با زردچوبه و زعفرون فوق‌العاده خوش عطر شده. ببینی نه له شده و نه خیلی سرخ شده، فقط کلمم نرم شده. من هیچ آبی هم بهش اضافه نکردم و فقط رو حرارت متوسط آب خود کلم کشته شده و با روغن تفت خورده و نرم شده. حالا کلم نرم شده رو اضافهش میکنم به گوشت و خوب با گوشت چرخ کرده مخلوطش میکنم. من چون قبلا به گوشت و کلمم هیچ نمکی اضافه نکردم، الان نمک ترکیب گوشت و کلم رو بهش اضافه میکنم که حدود 3 قاشق چایخوری نمک برای من کافیه. خب حالا برای اینکه طعم مواد به خورد هم بره و یه مایه کلم پلوی خوش رنگ و یک دست داشته باشیم و مزه ادویه به خورد کلم بره، 1 لیوان بهش آب اضافه میکنم و در ظرف رو میذارم و اجازه میدم که آب موادم کشته شد و به روغن بیفته. خب الان آب مایه کلم پلوم کشته شده و به روغن افتاده. حالا برای متعادل شدن طعمش 1 قاشق بهش آب لیمو ترش تازه اضافه میکنم که شیرینی پیاز و کلم رو بگیره و میذارم 1-2 دقیقه با در باز رو حرارت بمونه که مطمئن شم هیچ آب اضافی نداره و برنجم رو خمیر نمیکنه. خب الان مایه کلم پلوی من آماده است. ببینید هیچ آب اضافی نداره و به روغن افتاده. یه ترکیب فوق‌العاده خوش رنگ و خوشمزه که میتونین حتی خالی خالی یا با نونم میلش کنین. این ترکیب اصلا بوی کلم نمیده و یه طعم و عطر همه پسند داره. از رو حرارت برمی‌دارم و میذارمش کنار. حالا بریم سراغ آبکش کردن برنجمون. من از 4 پیمونه برنج استفاده میکنم که باید 3 تا 5 ساعت داخل آب و نمک بذارین خیس بخوره. به عنوان پیمانه من از لیوان فرانسوی استفاده کردم. داخل یه قابلمه بزرگ آب ریختم و گذاشتم جوش اومده. حرارتم هم خیلی زیاده. بهش نمک اضافه میکنم که طعم بگیره. و آب برنج خیس خورده رو دور میریزم و برنجم رو میریزمش داخل آب. یکم همش میزنم و بعد در ظرف رو میذارم که خیلی سریعتر شروع به جوشیدن کنه. و بعد اینکه جوش اومد سریع در ظرفم رو برمیدارم و اجازه میدم که برنجم با حرارت خیلی زیاد در حدی بپزه که مغزش سفت و زنده بمونه و دورش کمی نرم شه. حین پختم تا جایی که بتونم کف روش رو جمع میکنم. خب ببینید الان برنجم آماده آبکش کردنه. کمی نرم شده اما هنوز مغزش زنده است. برمیدارم و آبکشش میکنم. حالا داخل قابلمم روغن میریزم. ته دیگه مورد علاقه‌مو میذارم و یه لایه از برنج آبکش شده میریزم. یه لایه از مایه کلم پلو. رو موادم پودر دارچین میدم که عطر و بوی کلم پلومو چند برابرش کنه. و حالا دوباره یه لایه برنج آبکش شده میریزم و مراحل قبلی رو تکرار میکنم. این مقدار غذا تقریبا برای 6-7 نفر کافیه. شما هم میتونید نسبت به تعداد افرادتون مقدار مواد رو کم و زیادش کنید. رو برنجم زعفرون میدم
و چون من برنجم رو زنده برداشتم و مایه کلم پلوم هیچ آب اضافی نداره، حدود نصف استکان آب میریزم دور ظرفم. شما اگه موادتون آب داره یا برنجتون رو نرم برداشتین میتونین آب ندین دور ظرفتون. چند تا حفره ایجاد میکنم که برنجم بهتر دم بکشه. و روی برنجم حدود 30 گرم کره میذارم. شما اگه دوست داشتین میتونین روش روغنم بدین و یا روغن و کره رو حذفش کنین، چون به موادمونم روغن اضافه کردیم. خب حالا رو حرارت بالا در ظرفمو میذارم که بخار کنه و بعد اینکه بخار کرد حرارت رو کمتر میکنم و دمکنی میذارم و اجازه میدم که با حرارت متوسط 45 دقیقه دم بکشه و آماده شه. خب دوستای عزیزم، کلم پلوی بی نهایت خوشمزه و خوش رنگ و خوش عطر و بومون آماده است. یه کلم پلو که کاملا دون در اومد و اصلا خمیر نشده و اینقدر خوشمزه است که اگه یک بار امتحانش کنی میره تو لیست غذاهای مورد علاقتون. تا یادم نرفته اینم بگم که این کلم پلو با اینکه کلم پلوی شیرازی نیست اما فوق العاده خوشمزه است و درست کردنش هم خیلی راحته. پیشنهاد میکنم که حتما یک بار کلم پلو رو به این روش درستش کنین و تو کامنت ها نظرتون رو بگید. اینم از تهدیگ ترد و خوشرنگ کلم پلومون که کلی طرفدار داره. دوستای عزیزم، ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.